بسم الله الرحمن الرحیم. امروز در لکچر سوم وب پروگرامینگ 2 بعضی از موضوعاتی که در Object Oriented Programming ما شروع کرده بودیم انشالله ادامه میتیم. First of all we'll talk about the PHP constants، چطور استفاده کرده میتونیم، final keyword, abstract class and abstract methods, and then autoloader, something that is very useful in object oriented programming, and then we'll wrap up the object oriented programming. First of all let's talk about the PHP constants. کاری که تا بالی کردیم قسمی که شما دیده بودین که ما سه تا فایل داشتیم، یک پرسن کلاس بود، یک استودنت کلاس بود و یک اندکس پیج بود. خب برای لکچر امروزی ما دو تا کلاس های نو میخوایم جور کنم. از اینجا آمده در دایرکتری پراجکت ما در فولدر کلاسز میخوایم یک دو تا کلاس جور کنم. برای کلاس اول خب چون موضوع ما اکثرا بیزد آن آبجکت اورینتد است، ما نام ساده برش میتونم تا که کنفیوز نشین. مثلا ما برای اولش پرنت یک نام میتونم. پرنت چون یک ریزرفد کیورد است، ما یک چیز برش اضافه میکنم، فرضاً parent.cls for parent class dot class dot php. ای که ما این نام را چرا هر بار دات کلاس اضافه میکنم دات پی اچ پی و ای که وقتی که ما در داخل از این کلاس میم چرا ما نام فایل نام کلاس یک جا میگیریم، در امروز انشالله را کلیر میکنیم تا که سال پیشتان نمانه. یک فایل دیگه را میجا میگیرم، فرضاً ما برش نام میتونم که child کلاس است، ما child cls میگمش دات کلاس دات پی اچ پی برای اکستنشن میتیم. این دو تا کلاس ها را جور کردم، یک به خاطر گرفتن پرنت کلاس و یکی هم به خاطر گرفتن چایلد کلاس ما. خب حالی چی میکنیم؟ در پرنت کلاس خود میاییم یک کلاس جور میکنیم و به خاطر از این بلاک پی اچ پی را کریت میکنم. در داخل بلاک یک کلاس میخوایم بگیرم، کلاس فرضاً نام کلاس ما قسمی گفتیم باید سیم باشه با نام فایل ما. پرنت باید نه بلکه در کیس ما ای که چرا ما میکنم بعداً براتان در موضوع آتولودر را که داشتیم در اوجا میبینیم که وقتی که اتوماتیکلی کلاس ها رو میکنیم بازی فایده داره. فرضاً نام فایل ما دادیم parent cls، نام کلاس هم به همین شکل میگیرم. خب در داخل از این میخوایم اولا درباره constant value گپ بزنیم. موضوع اول ما که است PHP constant variable یا constant value عبارت از او variable و value می باشه که ما در PHP میگیریم که تنها و تنها وقتی که دیکلیر میکنیم ما برش یک ولیو داده میتونیم. بعد از دیکلریشنش، بعد از اینکه ما یک کانستنت ولیو بگیریم، او قابل تغییر نمی باشه، ما او را تغییر کرده نمیتونیم. این ما چی میگیم؟ یک کانستنت ممبر آف ا کلاس میگیم. یک کانستنت ممبر کلاسی که ما میگیریم توسط یک کیورد کانست ما ایره کرده دیکلیر کرده میتونیم. کانست کیورد نوشته میکنیم، بعدا کانستنت ممبر خود دیفاین میکنیم. اینجا ما یک نام به خاطر کانستنت ممبر خود میتیم، این هر نام بوده میتونه. فرضاً من نوشته میکنم که info. خب یک خوب نامینگ کنونشنی است که در PHP ما عموما کانستنت ممبر ها را کپیتال نوشته میکنیم to identify that it is a constant member. و بعدا یک ولیو برش اساین میکنیم، فرضاً this is a parent class. طب یک کانستنت ممبر گرفتم و یک ولیو برش اساین کردم. شما میفهمین که یک کلاس میتونه مختلف ممبرها داشته باشه، data members and member methods. This is as well a data member but it is declared constant. It means وقتی که constant ما یک ممبر دیکلیر کنیم it can never be changed. و دوم خاصیتش است که it does not instantiate، یک نورمال پراپرتی اور instantiate نمیشه. دیگه خاصیتش است که کانستنت ممبر ما میتونیم هم توسط نام کلاس اکسس کنیم و هم توسط آبجکت، قسمی که استاتیک ممبر اکسس میکنیم. خب فرضاً ما میخوایم که این اکسس کنم، بعدا این کلاس دیگه ادامه میدیم. اولی کانستنت میبینیم که فقط این کلاس یک کانستنت ممبر داره. چطور میتونم که در ایندکس پیج در اینجا ما اکسس کنم؟ خب در ایندکس پیج اگر میخوایم که این کلاس اکسس کنم، اول ما باید این کلاس انکلود کنم. به خاطر از این چون کلاس در می دایرکتری گرفتیم در اینجا آمده، ما فقط ایرا نامش تغییر میتونم در کلاسز دایرکتری با نام parent cls.class.php. ما یک فایل داریم اینجا میخوایم انکلود کنیم.
حالا اینجا در بلاک پی اچ پی میخوایم کانستنت ممبر خود اکسس کنم. قسم گفتیم بدون آبجکت جور کردن ما این اکسس کردن میتونیم و قسمی که یک استاتیک ممبر اکسس میکنیم exactly the same way. فرضاً چطور میکنم که نام کلاس اکسس نوشته میکنم parent CLS then scope resolution operator. scope resolution operator یعنی که قسمی که با static member میکنیم double colon و بعدا نام constant member ما که چی بود info. ایره چی میخوایم کنم ایره میخوایم ایکو کنم. میبینم که دایرکتلی کسی ما اکسس کرده میتونیم یعنی ایره سیو میکنم و از اینجا ما پروژکت خودم ما ریلود میکنم. you see this is a constant member. خب فرضاً اگه بخوایم کی را تغییر بدم ما گفتیم کانستنت ممبر تغییر نمیشه. از بجای اینکه ما ایکو کنم ما برای یک ولیو میتونم that is hello save and let me refresh it. you see you cannot assign a value to a constant member. درست است ما برای یک کدام ولیو اساین کردن نمیتونیم. اگر توسط چی میخوایم را اکسس کنیم بیرون از کلاس توسط نام کلاس اکسس کنیم این طریقش است که بدون جور کردن ابجکت ما را اکسس کرده به این شکل میتونیم. درست است و فرضاً اگر بخوایم که در داخل کلاس اکسس کنیم چطور را کرده میتونیم. فرضاً اینجا در داخل کلاس میخوایم که کانستنت ممبر اکسس کنم و به اصطلاح توسط ابجکت با چطور کرده میتونیم. ما فهمیم که یک ممبر فانکشن ما توسط یک ابجکت گرفته میتونیم. فرضاً ما در داخل یک ممبر فانکشنی را میخوایم اکسس کنم. فانکشن سپو پابلیک فانکشن و برای یک نام میتونیم که get info قسمی و در داخل از این میخوایم که info variable ما echo out کنم. چطور کرده میتونیم echo but here I don't have can you not use the parent class name. parent class name کی ما reference میتیم ما چطور میکنیم قسمی که یک static member ما میکنیم self then scope resolution operator double colon و بعدا نام static member constant member ما که چی است info است. به این شکلی را استفاده کرده میتونیم. خب حالا این یک ممبر فانکشن است گرچه داخلش ما کانستنت ممبر اکسس کردیم. ممبر فانکشن که فرضاً اینجا ما میخوایم در ایندکس پیج اکسس کنم چطور باید کنم این را ما کامنت میکنم. ممبر فانکشن که اکسس میکنیم ما باید که ابجکت کلاس خود داشته باشیم. ابجکت کلاس ما جور میکنم فرضاً ما جور میکنم که POBJ for the parent object is equal to new parent CLS به این ترتیب و بعدا توسط یمی آبجکت که POBJ است ما میخوایم که get info متدش کال کنم. وقتی که get info متد کال میشه چی باید شود ایکوش. خب ایکو را ما در داخل همون گرفتیم ضرورت به ایکو کردن اینجا نیست به خاطر که در خود اینجا ما مسیج ایکو میکنیم ولیو ریترن نمیکنیم. ببینید اگر ما ریفرش میکنم I am still getting the same constant value from that constant member. درست است و قسم گفتیم قابل تغییر نمی باشه. This is how a constant member works. به شکل ما میتونیم که از یک constant member استفاده کنیم. خب دوم موضوع ما که داریم فاینال کیورد است. فاینال کیورد چی میکنه؟ پیش از این ما باید کانسپت متد اووررایدینگ فانکشن اووررایدینگ در PHP ببینیم. فانکشن اووررایدینگ شما میفهمین که از سیم کانسپت است که شما در دیگر پروگرامینگ لنگویج ها object oriented یاد گرفتین. When we have a parent class and there is a method in that class, a child class can have the same method with the same name and the same syntax که او متد با چی میکنه؟ اوورراید میکنه. درست است. این کار فرضاً ما چطور میکنه؟ فرضاً پیش از اینکه ما در اووررایدینگ برم اینجا در این پرنت کلاس ما یک متد میگیرم. فرضاً ما برای این متد یک میتونم که پابلیک یک نام برش میتونم سپوز خب فانکشن باید نوشته کنیم. ما نوشته میکنم که پرنت مسیج یک فانکشن اینجا گرفتیم. درست است. پرنت مسیج فانکشن گرفتیم ما اینجا ما برش یک مسیج روان میکنم پرامیتر. در بادی از این ما فقط اینجا یک چیز برش کانکتینیت میکنم. فرضاً ما میگم که from parent and then concatenate مسیجی که روان کردیم باید که پرینت کنه برای ما. ببینین که چطوری کار میشه. در ایندکس پیج ما میایم و آبجکت پرنت کلاس خود جور کردیم توسط obj parent obj ما میتونم که print message method کال کنم اگر ما درست نوشته کرده باشیم. it's correct. سیو میکنم آلی را رن میکنم. I might get an error because
خب اینجا ما ولیو پاس نکردیم فرضاً به خاطر که اینجا در متد دکلریشن ما یک پارامتر داریم آرگومنت ما باید پاس کنیم. فرضاً من نوشته میکنم که hello there save and now refresh I'll get from parent hello there. درست است. خب حالا اگر ما child class دیفاین کنیم، child class ما اینجا گرفته بودیم دیفاین نکردیم، تالی فرضاً اینجا میایم بلاک پی اچ پی را جور میکنم و در داخل از این ما یک child class دیفاین میکنم that is class and then name of the class نام کلاس با نام همین فایل میمانیم that is child cls and then body of the class. یک کلاس دیفاین کردم. حالا میخوایم این کلاس باید که child parent باشه. So I'll extend this. It extends the parent cls. That's it. parent cls extend میکنم. در داخل از اگه ببینیم هیچ چیزی نیست و ما میرم قسم میمانم. خب حالا در index پیج میایم و اینجا object child class جور میکنم. object child که جور میکنیم ما باید که child فایل child class که دو child class introduce شده او را اینجا معرفی کنم و include کنم. به خاطر از این من اینجا چی را میگیرم child cls.class.php. و را براتان دیروز گفته بودم که وقتی که ما هر دو پرنت و چایلد کلاس در یک پیج اکسس میکنیم فرضاً اینجا چایلد کلاس اکسس میکنم و اینجا چایلد کلاس هم اینکلود باشه و پرنت فایل هم اینکلود باشه then it's fine. اگر نباشه تنها چایلد فایل اینجا اینکلود کردیم و پرنت نکردیم باز ما مجبور هستیم که در اینجا ما parent file include کنیم به خاطر که parent class که extend میکنه this file should know where that parent class is. ما باید اینجا باید include کنیم. حالا چون اینجا ما استفاده نمیکنم directly هر دویش ما در index page include کردیم. از این خاطر این parent class هم اینجا include میشه در index و این child هم اینجا include میشه. از این خاطر او باز بشناسه که parent class در کجاست. خب ما حالا این statement کامنت میکنم و از بجای از اینکه ما object parent جور کنم ما object child جور میکنم. child ما که است فرضاً cobj for child object is equal to new child class. درست است و توسط child class cobj ما متد print message کال میکنم و برای روان میکنم که فرضاً hi there. صحیح شد. اگر ما ببینیم در child class ما هیچ کدام چیزی نداریم مگم چون ای child parent است. parent inherit میکنه it means it can use all the public and protected members of this parent class و ای print message public است. از این خاطر در index ما توسط object child member public parent که print message access میکنم. این را ببینید ما save میکنم و refresh میکنم you will get it from there. از child class ما print message parent class چی کردم access کردم. حالا اگر ما بخوایم که همی متدی که در parent وجود داره با نام print message exact method در child هم باشه با می نام و با می parameter list. This is called method overriding. این ما چی میگیم method overriding میگیم که با همین نام متد در parentش هم است در childش هم است print message و یک argument میگیره. مگم implementation شاید فرق کنه. فرضاً اینجا در بادیش ما میگم که from child هر مسیجی که روان کردیم. حالا ببینید ما این را سیو میکنم در پرنت و در ایندکس پیج هیچ کدام تغییر نمیارم. همون قسم چایلد آبجکت است و توسط او چایلد آبجکت ما پرنت مسیج متد کال میکنم. ببینید کدام متد کال میکنه exactly متدی که در چایلد ما گرفتیم. پرنت مسیج متدی که در چایلد است به خاطر که اون متد ما در چایلد اوورراید کردیم. حالا که ما توسط چایلد آبجکت پرنت مسیج متد کال میکنم این متد خود میگیره نه که متد پرنت میگیره. This is called method overriding. خب فاینل کیورد چی میکنه؟ اگر ما در پرنت کلاس یک متد فاینل دکلیر کنیم قسمی که پرنت مسیج متد است. این اگر ما فاینل دکلیر کنیم پابلیک فاینل فانکشن با چی میشه؟ این متد هیچ کدام چایلد اوورراید کردن نمیتونه. ببینید اگر ما ریفرش میکنم now I'll get an error به خاطر که we cannot override final method. در پرنت ما print message method فاینل گرفتیم هیچ چایلد ای کلاس نمیتونه که آلی متد ما رو اوورراید کنه. حالا اگر فرضاً من این متد کامنت میکنم ببینید سیو میکنم و را ریفرش میکنم then it will work fine. و چی را رن میکنم؟ ما توسط چایلد آبجکت پرنت مسیج رن میکنم. چایلد آلی از خود پرنت مسیج نداره مجبور است که از پرنت پرنت مسیج برای ما پرنت کنه. ببینید from parent hi there برای ما پرنت میکنه.
کار فاینال کیوردی است. دوم کار فاینال کیوردی است اگر ما یک کلاس فاینال دکلر میکنیم، فرضاً اینجا ما میگم که فاینال کلاس پرنت، باز چی میشه؟ ببینید این را من رن میکنم، باز ما نمیتونیم که چایلد یک فاینال کلاس داشته باشیم. یعنی که وقتی که یک کلاس ما فاینال میگیریم او کلاس انهریت شده نمیتونه، وقتی که یک متد ما فاینال میگیریم او متد اوورراید شده نمیتونه. فاینال که او کار میکنه، اگر با متد استفاده میشه اووررایدینگ ریستریکت میکنه و اگر با کلاس استفاده میشه انهریتنس ریستریکت میکنه. بازی کلاس ما انهریت کردن نمیتونه. This is the use of the final keyword. درست است. دیگه یک موضوع به نام abstract class and abstract method داریم. خب abstract class و abstract method را شما میفهمین که abstract class عبارت از او کلاسی است که حداقل یک abstract method داشته باشه و abstract method عبارت از او متدی است که از خود implementation نداره بلکه child یو کلاس برش implementation میده. فرضاً اگر ما بیایم این کلاس ما پس پاک میکنم کاملا، ببینید تنها یک پرنت کلاس گرفتیم، چایلد کلاس هم پاک میکنم، در این بیاز اون چیز وجود نداره. حالا اگر ما میخوایم که در این کلاس ما یک ابسترکت متد داشته باشم، ما باید که این کلاس به شکل ابسترکت دکلر کنم. ابسترکت درست است. حالا میتونم که در اینجا یک ابسترکت متد داشته باشم. ابسترکت متد با چه شکلی میگیریم که ما نوشته میکنیم که public abstract function and then name of a function. فرضاً من نوشته میکنم که greetings. That is, and I'll give it a message by ترتیب. خب این متد ما abstract گرفتیم. abstract که گرفتیم abstract method cannot have a body or implementation. ما با abstract body یا implementation داده نمیتونیم. به این شکل یک abstract class میشه و یک abstract method میشه. حالا یک child که این abstract class implement میکنه، قسمی که child class هست این parent class implement میکنه که آلی abstract است. This should have the implementation for this abstract method. با این abstract method حتما باید او implementation داشته باشه، اگر نه this will throw an error. فرضاً اگر ما میایم در index page این print message آلی وجود نداره، ما فقط childش جور میکنم. child یک object child class جور میکنم. ببینید وقتی که من run میکنم میره it will give me an error. چرا؟ بخاطر که the child این child class که است در داخلش ما هیچ کدام implementation برای abstract method نگرفتیم. تا که ما این abstract method در داخل child implement نکنم یا پس abstract نگیرم this won't work. یا ما مجبور هستم که کلاس هم abstract بگیرم و در داخلش همون متد abstract declare کنم و یا ما مجبور هستم که اگه این کار نمی کنم حتما این متد ما به همین شکل اینجا implement کنم. میتونم که از خود بعضی از ارگومنت ها را اینجا اضافه کنم، مگم دیگه نام و بیسیک استراکچرش باید سیم باشه. وقتی که من قسم implementation از این را میگیرم باز این نباید که abstract باشه. این implement میکنم، سیو میکنم و این را ریفرش میکنم. you'll see error is solved. فرضاً حالا من در بادی از این میگم که that is let's say echo something from child، چیزی که در مسیج روان کردیم dollar of greetings، dollar of message، این را ما میخوایم پرینت کنم. let me save it. جایی که ما آبجکتش جور کردیم object child dollar of cobj and then I'll call the greetings method و یک مسیج روان میکنم به اصطلاح welcome. save and now let me refresh. It will say from child welcome. This is the concept of abstract class and abstract methods. خب abstract class و abstract method را دیدیم. let me use one other thing. autoloader چی است و چی خوبی داره و ما که بار از اول وقتی که کلاس فایل جور میکنم چرا ما نام فایل و نام کلاس یکسان میگیرم. فایده از چی است؟ خب شما اینجا میبینین وقتی که ما در یک پیج
میخوایم آبجکت یک کلاس جور کنیم، یک کلاس اینستنشیت کنیم، ما مجبور هستیم که چی کنیم؟ اینجا در همین پیج فایلی که در او همون کلاس گرفتیم، دفینیشن او کلاس ما گرفتیم او رو انکلود کنیم. حالا خود 3-4 کلاس داریم، ایتس اوکی، ما انکلود خواد کنیم. اگر ما سر یک پروژکت کلان کمپلکس کار میکنیم، چی میشه اگر ما 50 فایل داشته باشیم، 50 کلاس ها باشه، باز ما مجبور هستیم 50 فایل ها رو انکلود کنیم در شروع فایل خود. یا اگر 100 بود چی میکنیم؟ باز این کل فایل ما چی میشه برای هر یک کلاس گرفتن ما مجبور هستیم که یک لاین اینکلود استیتمنت هم بگیریم. و دیگه سردردی داره که فرضاً اگر از ما مس میشه، باز ما ایرر میبینیم. مطلب ما اینجا یک کلاس جور کردیم، آبجکت یک کلاس جور کردیم، مگم فایلش انکلود نکردیم، یا فایل ها زیاد هستن، از یاد ما میرن، یا گدوات میشن، پاتش غلط میشه، ادرسش غلط میشه، یا فرضاً این کل کلاس ها را ما از این فولدر کلاسز میکشم یک فولدر دیگه میبرم بنا بر ضرورت، یا نام از این تغییر میدم، باز ما مجبور هستم که در هر یک انتری تغییر بکنم، which is not a good practice. خب طریقه آسانش چی است و طریقه بهتری چی است؟ ما میتونیم که اینجا در PHP توسط یک فانکشن این فایل ها را اتوماتیکلی انکلود کنیم که به نام آتولودر یک فانکشن داریم. ما اتوماتیکلی فایل ها را انکلود میکنه و لود میکنه برای ما. هر وقتی که ما چایلد آبجکت یک کلاس را جور میکنیم، او کلاس اتوماتیکلی انکلود میشه بدون از اینکه ما برش بگوییم. این کارش تو کده میتونیم. برای ما این استیتمنت چی میکنم؟ کل دیلیت میکنم. بار اول ما اینجا می کار میکنم تا کنفیوژن نشه، باز میتونیم که یک فایل سپریت بانیم. فرضاً برای ما باید یک فانکشن داشته باشم، فانکشنی که این کاری آتولودینگ برای ما انجام میده. فرضاً فانکشن که اینجا میگیرم چطور گرفتم، میتونیم که میگم که یک فانکشن باشه با نام یک نام از خود برش میدیم، هر نامی که بود. فرضاً ما از خود یک نام برش میدم که my auto loader، my a loader، درست است؟ و بادی فانکشن میگیریم. برای این فانکشن ما بیسیکلی نام یک کلاس را باید پاس کنیم. در پرامیترش ما یک کلاس نیم میگیریم، that is some cls name، کلاس نیم، درست است؟ تا داخلی از این ما چی میکنیم؟ فقط بسیار یک امپلیمنتیشن ساده است که ما باید بگیریم. اول ما میخوایم که انکلود کنم فایلی که ما اینجا روان کردیم، درست است؟ همون کلاس، نام کلاسی که ما روان کردیم فایلش ما میخوایم انکلود کنم. حالی خوبیشه که ما براتون گفتم که نام کلاس و نام فایل ما سیم باشه. اینجا ما نام کلاس روان میکنیم، مطلب وقتی که ما یک آبجکت جور میکنم در این مرحله ما فقط نام کلاس نوشته میکنم، دیگه چیز ما نمیفهمم که نام ای فایل ای کلاس در کدام نام فایل وجود داره. ضرورت به این نیست، به خاطر که اگر ما نام کلاس و نام فایل قسمی که دیگه میبینید نام کلاس ما و نام فایل ما سیم بوده باشه، باز ضرورت به این نیست که ما او را ترک کنیم، بسیار با آسانی میشه. ولی من میگم این نام کلاسی که ما برای روان کردیم این را باید تو برای ما انکلود کنی. توسط انکلود فانکشن ما این کار میکنم که you should include به اصطلاح یک فایل، یا به اصطلاح یک فایل، هر فایل که است به این شکل. حالا این فایل که است تعلیم مشخص نیست، چون اینجا ما فقط نام کلاس دارم. ما باید که این فایل جور کنم که فرضاً در کدام دایرکتری وجود داره، قسمی که ما پیش اینجا انکلود میکردم که ما که انکلود میکردم چی میگفتمش؟ انکلود که ما میکردیم میگفتمش که در کلاسز فولدر باید بره و در داخل از او یک فایل می باشه، فرضاً child cls.class.php یک قسم ما می گفتیمش. حالی در این فانکشن تنها ما فقط نام کلاس ران کردیم، این را باید ما جور کنیم برش تا که اینکلود کنه، درست است؟ و اینکلود که میکنه ما میتونیم که بار بار میگمش که اینکلود نکنه، به خاطر ما در چی یک متد داریم به نام include once در PHP. include once چی میکنه که فقط یک بار اینکلود میکنه، بار بار نه. و سپل اینکلود ما باید درست نوشته کنم به این ترتیب include once، درست است؟ به این include once ما باید چی بتیم؟ یک قسم مکمل پات بتیم و این پات ما باید کانسترکت کنیم، تنها به نام کلاسی نمیشه. یه جگه ببینیم در اینجا ما این فایل پات چطور کانسترکت کرده میتونیم. اولا در اینجا یک فولدر پاتی وجود داره که این فایل های کلاس ما در کجا میمانم. این جگه ما ببینیم ما کل فایل ها را در یک فولدری به نام کلاسز ماندیم. از این خاطر ما برای گفتم میتونم که پات کجاست. فرضاً دلار آف پات ما مساوی میشه به نام کلاسز، یک فولدر است، در داخل از او میریم.
That's it. اسپل باید دقیق باشه. بعداً ما اکستنشنش هم باید که تریس کنیم. به خاطر از اینکه من فقط نامی کلاس برش ران میکنم، این فقط چی را روان میکنه؟ فرضاً چایلد کلاس. اینجا اگه ما ببینیم بعد از اینکه کلاسز فولدر داخلش رفتیم، این هم چایلد کلاس شد. دات کلاس دات پی اچ پی را باید که ما به این اضافه کنیم. So I'll have to say that there is یک اکستنشنی که ما با اصطلاح فالو میکنم، ext مساوی میشه به dot class dot php. That's it. به این ترتیب صحیح شد. دو چیز در این فایل پات برای من ناشنا بود. یکی که در کدام پات است او را گرفتم در یک فولدر با نام پات. دومی که اکستنشن فایل چی می باشه، فرضاً .class.php، tana.php، .include.php، هر قسم که شما گرفتین که بعد از نام کلاس می آید و نام کلاس او را بیا از اون ما وقتی که آبجکت جور میکنیم اون پاس میشه به اینجا. حالا ما میتونم که فول پات از اینجا چی کنم، جور کنم و پیدا کنم. او به چه قسم میشه که من میتونم فقط کانکتینیشن است. فرضاً ما میتونم بگم که فول پات مساوی میشه به اول ما پات باید بگیرم، مطلب اینی دایرکتری را که ما در پات فولدر انداختیم باز کانکتینیت میکنم امرش. بعد از اینکه کلاس ما چی باید بیاید، نام کلاس، او را در متد آرگومنت ما روان کردیم $of cls name. بعدا کانکتینیت میکنیم که آمد اکستنشن که را ما در ویریبل ذخیره کردیم $of ext. That's it. و برای این متد ما چی را روان میکنیم که چی را باید اینکلود کنه برای ما، $of full path باید برای ما اینکلود کنه. اگر ببینیم کدام چیز نداره، قسمی که ما پیش اینکلود میکردم برای هر فایل جدا جدا استیتمنت تکرار میکردم، ولی این ما ضرورت ندارم. حالی فانکشن چی میکنه؟ اتوماتیکلی پات میفهمه که از کدام فولدر کلاس ها را بگیره، اکستنشن هم میفهمه که هر یک کلاس فایل که است اینجا شما ایده میتونید داخلش .class.php وجود داره و نام کلاس وقتی که ما یک آبجکت جور میکنیم نام کلاس به این متد پاس میشه و ای عرصهش ما کانکتینیت کردیم و برای اینکلود فانکشن دادیم که اینی فایل باید برای ما اینکلود کنه. حالی یک یوزر دیفایند فانکشنی است که ما ای را جور کردم. این فانکشن کی رن میکنه؟ اصل این خو فقط یک نورمال فانکشن بود که سی ویریبل دی گرفتم و اینکلود فانکشن دی کال کردم. این فانکشن کی رن میکنه؟ اصل آتو لودر فانکشن کی است در پی اچ پی با نام spl underscore auto load underscore register. اینی فانکشن است. برای این فانکشن ما باید چی را پاس کنیم؟ یک قسم یک constructed path باید بدیم. مطلب یک فانکشن باید باشه که او چی کرده بتونه که او فانکشن نام کلاس بگیره و او فانکشن مکمل پات جنریت کنه و او فایل برای ما اینکلود کنه. یعنی که حالا این فانکشنی که ما جور کردیم این را به شکل string به auto loader ما پاس میکنیم. That's it. And I'll just save it. ما را سیو میکنم. درست است. حالی وقتی که ما یک آبجکت کلاس جور میکنم، فرضاً ببینید اینجا آبجکت چایلد کلاس ما جور کردم. من نیاز به ازی ضرورت نداره که ما اینجا پیشواره کمپلیت پاتش گرفته او را اینکلود کنم. ببینید وقتی که ما را رن میکنم it will work the same. دیگه خوبیش چی است که فرضاً ما آبجکت دیگه یک کلاس جور میکنم. فرضاً اینجا ما پیش کدام کلاس داشتیم در فولدر خود، فرضاً آبجکت پرسن کلاس جور میکنم. ببینید چطور جور میشه. $of فرضاً POBJ به اصطلاح من میگم که $of person 1 مساوی میشه به new person. درست است. سیو میکنم و این را ببینید من رن میکنم. So what is the problem? Missing argument from person constructor. خب چون در person ما constructor گرفتیم، اگه implementation person class بگیرم so I have to pass the constructors here. خب اگر شما ببینید تا اینجا چی شد، اصلا او فایل include شد، باز فهمید که اوجا در constructorش argument ما داره. اگر اینکلود نمیشد باز برای ما میگفت که فایل پرسن ما نشناختم. فرضاً اینجا ما یک سه تا کنستراکتور برش میتونم، علی فرضاً یک value و then some abc. Let me save it and now refresh it. It will work fine.
حالا فرضاً اگر یکی از متدای پرسن ما کال میکنم تا که ببینیم فرضاً ما میگم که get age در اندکس فایل اینجا آمده ما چی را ایکو میکنم ایکو $of person1 and then I'll say get age save and then refresh ایج برای ما ریترن میکنه با می ترتیب هر کلاسی که ما جور میکنم ما هیچ فایلی از را تشویش از را ندارم که فایل از را ما باید اینکلود کنم وقتی که ما آبجکت جور میکنم اتوماتیکلی ای SPL underscore autoload underscore register چی میکنه نام ای فانکشن را کال میکنه ای فانکشن نام کلاس از در وقت آبجکت جور کردن میگیره نظر به پات ای فایل برای ما اتوماتیکلی اینکلود میکنه that is the beauty of the autoload register function فرضاً اگر ما آبجکت چایلد کلاس حالی جور میکنم فرضاً چایلد نه بلکه student کلاس جور میکنم $of std1 is equal to new student implementation از را ببینیم که constructor نداره درست است این را ببینیم ما save میکنم و این را ما run میکنم خب missing argument person because اینجا د student اگر ما بیایم set name get notation ای از کجا انهریت کرده است از person class خب ما این inheritance پس میکنم I don't want to inherit this و از اینجا آمده implementationش هم delete میکنم اینجا فقط ما یک value میگیرم that is public let me say $of name مساوی میشه به علی سیو میکنم میره حالا اگر ریفرش کنم it will work fine و ببینید در داخل اندکس اگر ما بیایم بعد از اینکه آبجکت استودنت را جور کردم std1 dash نیمش ما میخوایم که ایکو اوت کنم save and refresh it will echo علی و ما قسمی که میبینم فقط آبجکت کلاس را جور میکنم آبجکت استودنت را جور کردم آبجکت پرسن را جور کردم آبجکت چایلد کلاس را جور کردم هیچ کدام فایل اینجا برش اینکلود نکردم this function will automatically include all خب اگر میخواین که این را در یک جای دیگه بانین you can do it فرضاً این مکمل کد از اینجا شما کٹ کرده میتونین let me cut it و اینجا آمده فرضاً ما یک فایل PHP را برای جور میکنم ما برایش یک نام میتونم که auto loader dot php and دیجا ما در داخل بلاک PHP ای را پیست میکنم با این ترتیب درست است حالا اگر ما بیایم اینجا فقط امی یک auto loader ما اینکلود میکنم that is include نام فایل که در کد ما است با نام auto loader dot php است let me save it and refresh this page خب there is a problem میبینیم کجا syntax error داریم auto loader خب این قوس فانکشن که است ما مس کردیم این قوس اگر ما بتیم سیو کنیم و بعدا ریفرش کنیم still a problem in line 3 جای punctuation problem است خب اینجا قوس مانده از فانکشن save and refresh now fail to open stream no such file or directory autoloader.php spell شاید mistake باشه yes there is a problem autoloader by شکل است let me refresh it again it will work just fine مطلب کد autoloader ما اینجا نوشته کردیم و در هر جایی که ما حالا این کد نیاز داریم در هر پیج که ایندکس پیج باشه about پیج باشه گالری پیج باشه کانتکتس پیج باشه جایی که ما آبجکت کلاس را جور میکنیم فقط باید یک لاین اینکلود کنیم نیاز برای اینکلود کردن فایل های کل کلاس ها نیست it will handle it all that is the autoloader and that concludes our object oriented programming using PHP بعضی از object oriented concept هایی که هستن you can cover them by self اکثر شما کوشش کردیم که اینجا cover کنیم دیگه syntax PHP را با object oriented شما بلد شدین زیاد چیزی نمانده کوشش کردیم که کل چیزها را اینجا cover کنیم بازم you can practice yourself و با object oriented practice تانا نهایت زیاد کنین
بخاطر از این بعد از این که درسی که ما داریم پیدیو اکستنشن آف پی اچ پی است که کوشش میکنیم آبجکت اورینتد بیس رو پیش ببریم و بعد از او که ما یک فریم ورک پی اچ پی را میخوایم لاراول آبجکت اورینتد بیس می باشه که شما این سنتکس و کلاس و آبجکت ممبر و پراپرتی چیزا را بفهمین. در او جایا براتان کمک میشه. And that's it for now and we'll see you next class.